فصل نوبرانه هاست. نوبرانه هایی که به ترتیب وارد بازار میشن و حالا نوبت به میوه هسته‌دار و البته آبدار اون یعنی گوجه سبز رسیده. یک هفته پیش شروع کردیم، یک ماه دیگه باردان ما بچینیم. ما 4-5 نفر روزی 200 کیلو 250 کیلو تا 300 کیلو بار میکنیم. میوه‌ای که از اومدن تا رفتنش فقط 1 ماه زمان میبره و چند روزی هست باغداران رو پای درختانش کشونده. در منطقه ما شکتا معروف به کشت گوجه سبزه. امسال شاید 1 تن خورده بار بده که 6000 متر زمین هم هستش. از نظر کود و اینا طبق نارنگی اینا نیستش، یعنی خرج طبق نارنگی کمتره. گوجه سبزهایی که 1600 هکتار از گستره باغی مازندران رو به خود اختصاص دادند و ارقام محلی، بادکوبه‌ای و شهریاری بیشترین ارقام کشت شده اون رو شامل میشه. بیشترین ارقامی که الان در سالهای اخیر به اصطلاح آورده شدن در استان این ارقام به اصطلاح بادکوبه‌ای هستن که هم محصول خوبی دارن، هم عملکردشون هم بالاست. محصول باغی که عمدتاً در مناطق مرکزی مازندران کشت و 70% اون هم روانه بازارهای خارج از استان میشه. باغات گوجه سبز هزینه داشت و نگهداری کمتری دارند. نیاز آبی کمتری داره و مقاومتره نسبت به تنش خشکی. گوجه سبز علاوه بر تازه خوری به صورت خانگی هم فرآوری و مصرف میشه. الان که سبزی که نمیپزن، هر وقت پخته شد زرد شد رب درست میکنیم، ولی ربش خیلی خوشمزه میشه. پیش بینی میشه با افزایش تولید 20% امسال 20,000 تن گوجه سبز و ارزش اقتصادی 40 میلیارد ریال از باغ‌های مازندران برداشت بشه. 3000 بهره بردار گوجه سبز در مازندران فعالیت میکنند و برداشت این نوبرانه بهاری تا نیمه خرداد ماه در استان ادامه داره. دیوارگر خبرگزاری صدا و سیما، روستای شکتا، شهرستان ساری.